درود بر شما، امیدوارم که حالتون خوب باشه. خیلی خوشحالم که چه خبرتونه آقا؟ چیکار دارید میکنید؟ گیم پلی هم اول گیم پلی میذاشیم، هم پدر خودمون در میآوریم. فکر کنم 3 روزه میرسیدیم 1000 تا سابسکرایب. خیلی خوشحالم که بچه‌ها خوشتون اومده و خیلی خوشحالم که ویو خوبی گرفته، کامنت های خوبی گرفته نسبت به یه سری رقبا که نگاه میکنم آدم عشق میکنه. دمتون گرم که هستید. یه بار گفتم شما باشید منم هستم. امروز قراره که بریم سراغ قسمت دوم هیتمن 3، بریم ببینیم چه مأموریتی داره. یه چیزایی اینور اونور من شنیدم و دیدم قراره یه کارگاه مثل این که بشیم، میتونیم یه خط داستانی دیگر رو هم ببریم جلو، دست خودمونه. امیدوارم که همیشه حالتون خوب باشه. یادتون نره این دوست عزیزمون HFS Play چیکار میکنه چیکار نمیکنه. آرمین 47 کد تخفیف مخصوص درست گفتم بازی هیتمن 3 بهشون بگید و با یه تخفیف خیلی خفن بازی رو به صورت کاملا قانونی با اکانت های خودشون با گارانتی 100% مادام العمر، اینو هر کسی نداره ها، بازی ظرفیتی گارانتی 100% مادام العمر هم بهتون تعلق میگیره. پرحرفی نمی‌کنم، بریم سراغ هیتمن 3. خب بعد از اینکه از اون برج شیخ محترم پریدیم پایین و رسیدیم به جای نرسیدیم، پریدیم پایین و اینجا رسیدیم. میگه کانستانت دست کم گرفته بودیم. میگه اون فقط واسه پول نبود، همه چی رو میخواد. این داستان سر دایانا، هنوز گری بهش اعتماد نداره. میگه من کسی که بخواد تصمیم واسه من بگیره رو علاقه بهش ندارم. تو مجبور نیستی از دستوراتش پیروی کنی. به زودی همین قضیه تموم میشه. من تو میتونی اون چیزی که میخوای لیاقتشو داری بهش برسی. اگه ICA بدون تو چیکار کردی، اون همیشه همه چیزو درست میکنه. ببین دوستش داره بابا، مأمور 47 دایانا رو دوست داره، چرا نمیخوای قبول کنی؟ بیا برو بگیرش تمومش کن، بره مسخره بازی دیگه. 20 سال ما رو دنبال خودت. میگم امیدوارم که بارون دوست داشته باشی. 47 آیفون 13 ها، نسل بعدی ها. او تو چجوری من شماره همه رو دارم؟ تو هم اینا رو برنامه‌ریزی کرده بودی؟ همشو احمق نباش. من فقط کارتم رو کردم، بالاخره پیدات میکنم. تو من داری بردت؟ یه دقیقه در راجع پارتنرها صحبت میکنه که اتفاقاتی که افتاد و این به خاطر اون داستان سکیوریتیشونه. شیت. ببین یه نفر داره داستانا رو مدیریت میکنه که الان این بدبخت بیچاره بینوا معلوم نیست این وسط هست یا نیست. بریم سراغ میشن. end of the line. اینجا آخر خط داش. اینجا آخر خط داش. اون اومده خونه. خب ما الان قراره این کارلایس رو بیایم دهنش رو سرویس کنیم که قبلا مثل اینکه تو پراویدنس بوده، مثل اینکه باید ببینید بوده یا نبوده دیگه. خب اینجا آخر خطه. آماده ای؟ خودت آماده ای؟ زرنگ، بچه زرنگ. این یه اصطلاحه. World's Most Wanted Fugitive یه اصطلاحه. احتمالا می‌نویسم براتون این زیر یعنی چی. توضیحات الکسی. او میگه کارل مرده و برای مراسم خاک سپاریش داستان کردن.
ولی ما سر میز صبحونه دیدیمش خیلی سالم و کامل. اوه مرگشو شبیه سازی کردن. چرا؟ اون میتونه مثل یه هیولا باشه. نه بابا چه غلطا. اصلا کلا یه امپراتوری دارن از گذشتهشون، مثل اینکه کلا همشون تو همین کارهای خلاف ملاف و اینا بودن. خیلی خانواده سلطنتی دارن، خودش و نوش و فامیلش بچه‌های نوش همشون با هم دیگه تو این داستانن که توی مدیا و تکنولوژی هم خیلی قدرت دارن کمکان. مثل یخ سرده، مثل ناخون سفته و مثل نمیدونم چی تیزه. آخرشو نفهمیدم، نتونستم بخونم. اوه اینا داستان ورلد وار 2 این خانوادهشون داستان دارن. مامان پشما گفت اگه بخوایم خودمونی باشیم در اصل اینجا تولد پراویدنسه، یعنی از اینجا پراویدنس شکل گرفته. خب ما این زنه رو باید بزنیم بهتر کنیم، شکار خوبی داشته باشی. 47 میشن اکتیویت. خب بسته جو بسته. آدمو میگن جو بگیره ولی برق نگیره. خب ابجکتیو پلنینگمونم این داستانا رو داریم و یه گوگلی هم داریم و خب بریم توی بریفمون. بریف چیه؟ بریم تو پلیمون ببینیم دنیا دست کیه. آرمین قاتل اومده. آرمین 47 کد تخفیف بود البته. اسم این محله، جایی که خانواده این کارلایز هستن. چرا اسمش سخته. 3 از بچه‌هاش، نوش و دختر خوندش هم هستن. عروسش میشه فکر کنم. نه بابا. یه کارگاهی قراره بیاد واسه بررسی یه اتفاق قتل، مثل اینکه یه اتفاقی که افتاده. کلی مأمور امنیتی هم اونجا هست، هم آمادگی اینو دارن که مثل اینکه 47 بیاد. موفق باشی. جنتلمنه با من بوده. ببین این دوتا با هم یه سر و سری دارن. مأمور 47 اینجاست داش. خب ببین شما در ابتدای این بازی ببین اون دوستمونه که ما باید داستانش کنیم. پس چرا اینجا بی سرپرست افتاده؟ بچه‌ها من ترسپاسینگ شدم. این یکی از معروف ترین کارگاه‌های خصوصیه که امروز صبح قراره کارلایل رو ملاقات کنه. چش. ببین ما اینجا میتونیم میشن استوریمون رو تعیین کنیم. من میگم همین دیگه که الان نداریم مثلا میشن پلیس. میگه تو اگه جاشو بگیری میتونی خیلی نزدیک مادام کارلای بشی. 100% تعیین میکنیم و ای وای اونا دارن منو میبینن. نمیذاره برم تو آب. چقدر این گرافیک جذابه. و همین الان من بکشم. اینجا رو نگاه کن. یا چرا وایسادی؟ بذاریم چیا داریم. کامرا، سکه، کوین. اصلا الان نمیتونم ازش استفاده کنم. بیا داداش بیا بریم ببینیم چه خبره. اومدی. خدا رو شکر که اینجایید. میگه خانم کجان؟ دنبال من بیاین. من میرفتم زنه رو شتک میکردم. میگه خدا رو شکر که اینجا این کلی اتفاق عجیب غریب داره میفته. خدا رو شکر که خانم سال مال من و اینا. میگه من تا حالا تو زندگیم این همه سکیوریتی ندیدم اینجا. از اون خدمت زیروها ها.
خداحافظ. Oh, by the way, I told Kate about the test. What did she say? Well, I thought she'd be mad at me, but she just thanked me that she understood the position I was in. So I just We need had a to really check. good talk That's a about bit it. excessive. I think, considering the fact that I spotted اوه no میگه less than شما 2 خیلی mountains دارید outside سخت the میگیرید house. داداش. We know what we're doing, sir. Don't worry about خب that. خودتون گفتید بیاد داری میگردیش، بعد کارگاه خصوصی اصلا نمیتونه مثلا حالا داشته باشه. از کجا باید بریم؟ یه پنجره اونجا بازه، یه پنجره اینجا. 2000 years later. خب دوستان، البته شاید براتون خیلی عجیب باشه که چی شد لباس من چرا یهو وسط برنامه عوض شد. واسه خودم هم سواله. نکته اینجاست که آقا ما وسط ضبط برق رفت. هنوز مگه برق میره؟ آقا شما به من بگو مگه هنوز برق میره؟ رفت دیگه، برق ما هم رفت. بدبختی بیچاری. خلاصه برق ما رفت و حالا که دوباره برق اومد دیگه من لباسم عوض کردم و الان یکی روز دیگه است، ولی ادامه بازی رو می‌خوایم بریم که لتس پلیش ضبط کنیم. پس بریم سراغ ادامه گیم پلی. ما هم میریم تو. مگه ما چیمون کمتره؟ ای وای. خب من چجوری اینو بکشم بین این همه آدم؟ داشت یه دقیقه بیا اینجا. اینا بلدین؟ اومد. ای واقعا اومد. جون مادرت بدو. کشتمش، یعنی باید میکشتمش ولی کی منو دید؟ بیام اینجا میت الکسا کارلو. بیام اینجا الکسا کارلو. Mr. Whitmer, thank you for coming on such short notice. خیلی ممنونم که انقدر زود اومدی. یه تراژدی خیلی بزرگی اینجا اتفاق افتاده. لطفاً هندلش کنید و بررسی کنید این داستانا. نتایج و این مدل تحقیقات از تخصصای منه. خیلی خوبه. اگه دوست دارید بریم صحنه جرم رو ببینیم. به هم سرویس رو نگاه کنید. آدیاش تو خود خلاف کنید. گفتش که صحنه جرم رو دیدن فقط بخشی از تحقیقات منه تو تجربه من. اینم چیزشه، پادوشه. میگه که مسیر خیلی طولانی تا لندن داشتید، میخوایی ذره استراحت کنی تا یا مستقیم بریم اتاق خواب زاخاری. زاخاری همون داداش زن است که مرده، به قتل رسیده. میگه من رو دنبال کنید. چشم عباس آقا، بزنم بکشمش. بذار سیسمو ببینم. سیسی برم زده ها. Current affairs surrounding Madame Carlyle are of a delicate nature. خیلی خدایی خفن شده. The recent announcement of her death. You will probably learn that a staged funeral is scheduled to take place tomorrow. Madame's children were not informed until this morning. یه مراسم خاکسپاری هم هست که کارلت خودشو برای اون داره آماده میکنه، همون داستانی که اول گفتم بهتون. و اینکه الان ما باید چیکار کنیم؟ کارگاه شدم جدی الان. اینقدر خفن شده. I'll consider her dead when I leave. Before you inspect the crime scene, I will tell you this. یه قبل اینکه صحنه جرم ببینم باید اینو بهت بگم. The death of Mr. Zachary, Madame Carlyle's younger brother. He was found dead in his bed this morning. میگه این یارو که داداش یا بچه چیز زن است یا داداششه، جسد این یکی داداشش که اینجاست رو صبح پیدا کرده. بچهش فکر کنم اشتباه بچهش بودش. اینی که مرده داداششه، اونی که جسد پیدا کرده بچهشه. میگه این اطلاعاتی بود که لازم بود بهت بگم. هر وقت که تحقیقات تموم شد حتما بیا منو ببین. اینجا هم که اتاق زاخری. A locked room murder mystery 47. I trust you'll get to the bottom of this. Why don't you use your camera to کامرا هم استفاده scan میکنم. the dead body 47? Throat markings indicate a rare, short-lived plant poison killed این him. بچه اون پایین رو نکنی تو رادار Spread پایین shows time of نقشه death at پایین around 10 یه o'clock عکس last هست، night. یعنی من هنوز اینجا باید یه چیزی عکس بگم، اینو حواستون باشه. تلفن آها
ویسکی او که ببینیم چرا؟ که ببینیم مسموم شده یا نه. چرا چیه؟ حالا باید تو اتاقش تحقیقات کنیم دیگه. چشم. کارت آشپزخونه رو من چرا ببردم؟ خب تحقیقات میکنیم. ببین داشت اینجا که چیزی نیست. و ببین اینجا من یه تار مو پیدا کردم. Zachary's suicide note. Also, a sample of handwriting. It could be اینو relevant to قبل compare to other مرگش مثل اینکه samples to نوشته. establish its یه دست نوشته authenticity. از خودشه. اینجا یه لپتاپ داریم. ببینیم تو لپتاپ چیه. این باگو دوست Zachary داشتم. was shopping for New Wellingtons last night. نه بابا. Not دیشب exactly what you یه would expect from someone خرید مارکتی suicidal. داشته مثل اینکه یه بوت میخواسته بخره. از تو دیجی کالاست تو سبکه همون دیجی کالا. دیگه چی اینجاست؟ خسته نباشی. دیگه چی داریم اینجا که هیچی نداریم. نه بابا Hidden door. پرام. It's a secret passage. اینایی که مثلا علامت تجربه دارن رو نزنید. معمولا باعث میشه اتفاق بدی بیفته. از من به شما نصیحت. یه نقشه هم اینجاست. A photocopy of the floor plans. Somebody's been میگه از researching the مستر secret ins and outs فریزی of سوال Thornbridge بپرس. Manor. I فریزی believe you've done a فرنزبی. thorough search of the crime scene, 47. Maybe it's time to see the butler. I'm curious about the information he's prepared for you. باشه بریم جونم بریم مستر چاکریم. بریم مستر گریزبی رو ببینیم. مستر گریزبی بیا یه چند تا سوال ازت دارم. بریم فکر کن روک عیارو بپرسید تو با خانم کارلایل داشت. Mr. Fernsby, I'm done with the crime scene. من کارم با صحنه جرم تمومه. Zachary died around دیگه 10 زمانشو o'clock فهمیدیم که last night. تقریبا ساعت 10 دیشب مرده. که این یعنی وقتی که از وظایفش خارج شد، یعنی وقتی که دیگه کار نداشته پس این اتفاق افتاده. یعنی خود مادام گفت خود مادام خونه نبوده، خانواده‌شو من اینجا بودیم. میگه من چیز مشکوکی ندیدم، اگر میخواید برید بپرسید. اون موقع من توی آفیس تنها بودم، توی اتاق کارم. بده لیستو بده. عالیه. یه لیست از فک و فامیلاست که بودن. صدا خشخش نمیکنه. 1 2 3. خب ببین بچه اینجا و اینتلتون رو همیشه ببینید. زاخاری کارلایل که همین بچه است که خدا رحمت کنه. گریگوری ببین من به گریگوری مشکوکم. مثلا اسمش یه جوریه. ادوارد و ربکا و اما و پاتریک و ای بابا ماشاءالله یارو هر چی داشته. زایده فرنزبی هم که گریزلی خودمونه. So how does one solve a murder mystery, 47? Motive, means and opportunity, I believe. May I suggest you ask the suspects for نه alibis? بابا میگه برو از Perhaps فک و you فامیلا prefer سوال کن searching the طبیعی تر به manor for نظر clues برسه first. که ببینی کی قتل شد. این کیه؟ این چیزه. بس یه دقیقه بشین سر جات. این کی بود؟ اینه پاتریک. داش بیا اینجا. پاتریک کارلایل. Can you tell me where you were yesterday evening? دیروز بعد از کجا بودی؟ Shit. Sneaky butler, isn't it? He ratted گوه me out. خوردی بی شرف. Give us some privacy, would you? الین بدبخت چیه؟ Don't tell mother, okay? میگه She's مامانم چیزی really نگو. tense these days, and the last thing I need is more hassle. I took that pretty blonde, Rosie, for an evening stroll. بابا I mean, how the fuck am I expected to cope for an entire weekend in this shithole? I'm bored out of my mind. زمونه ای شده به خدا کی زمان ما اینجوری بود. By boredom. میگم الان بی What شرف. did you think of Zachary? Creepy as میگه راجع به hell. زخری چی؟ No ambition. Imagine deciding to live in a museum. You know, father یه فکر کن says یارو این Zachary واسه تو and موزه Alexei used to be زندگی too می‌کرده. behind. He had a great future ahead of him. آها Then بابات suddenly, کیه؟ he just gave up everything. بابات کیه که اینا رو What بهت an یاد داده؟ idiot. بذار من بابا اینو بیچاره Thank میکنم. God Daddy chose looks and brains over pedigree when he married Mummy. I don't have to worry about the inbreeding so customary. این بی شرفیه ها So, قشنگ is معلومه. that it? خفه شو بابا.
پدسگ. اونجا برگشت گفت که با اون بلوند خوشگله از کارکنای اینجا رویز نمیدونم چی رویز گفت خودشم رویز رو ما پیدا کنیم بپرسیم ببینیم دیشب چی کار میکردن اینا با هم دیگه. من باید بدونم. اینجا کی هست؟ You always led by example Phew. rather than by اینه. words and meaningless gestures. Professor Edward Carlyle, پروفسور can you tell me your whereabouts تو for ببینیم last دیشب night? کجا بودی؟ Oh yes, this dreadful business with Zachary. او این با زاخاری بوده. I stayed at the زاکاری local inn. You see, I prefer not to spend the night here راجع به at کار Thornbridge بیزینس Manor. اینا با هم دیگه صحبت My می‌کردن. brother Gregory came along for a nightcap او گریگوری رفته یه جای دیشب. and wanted to provide some comfort. I believe we went to the Stag's Head around 8:30. If that's all, Can you tell me about Zachary's behavior last night? راجع به رفتار دیشب زاخاری بگو. Sure, it was قطعا به نظر نمیاد که بخواد به قتل برسه. We were. But he seemed more engaged than میگه usual. ولی بیشتر از همیشه درگیر بود با خودش. راجع به ربکا میتونید بپرسید اون خیلی باهاش صحبت کرد دیشب. His plants, mother, and the staff, all the company he had. Anything else I can? همیشه هم سرش توی داستان بوده دیگه سرش تو این چی مجسمه چرا اینجاست؟ برو اون ببینم اونجا هم باید یه دونه ببین دوباره عکس دوربین تو رادار هست. Just a single spontaneous caress. What a difference that would have اسکنمون made. کامل شد. Right. I clearly remember. دیگه زیاد داری زرت و پرت میکنی. اینجا چی داریم؟ همشون هم حال کیک و شیرینی هم. اینجا هم دیگه چیزی نیست. داشت چقدر حرف میزنی بسته دیگه. ایو اصلا خود میاد سوال دادم تحقیقات میکنه دیگه بسته. اینم از این اریک بود. کی بود؟ این فکر کنم دوماد خانواده بود. بهش میخورد دوماد بشه. روزی این همونه که با پاتریک بود. دیشب با پاتریک بود. اینجاست. کوش. He treated me like shit. All he wanted to do was play his can I help you? بله. You're kind of inside my personal space. خفه شو میگه اصلا تو چارچوب روزی بگو ببینم دیشب چی کار کردی؟ من تو دردسر افتادم درسته؟ I spent the evening with وقتمو با Patrick. پاتریک گذروندم. We met after dinner and I went home at 1 in the اومد morning. بعد از شام منو He دید said he تا needed someone real to talk to. یک صبح می‌خواست با من When he صحبت looks at you, کنه. it makes you feel like the center of the universe, like a real princess. مثل بابا خاک تو سرت آخه من از این چی بپرسم. او پاتریک هم مشکوک شد. مستر فرنزبی اما اینا رو پیدا نکردم. اینجا نباید عکس مکسی چیزی بگیریم. اینجا هم خبری است. بریم میریم بابا. اینجا کجاست؟ او بچه‌ها برای باز کردن درها هم که باید یا کلید داشته باشیم یا اون دو تا چیز دیگه. او آفیس مستر فرنزبیه. دهن سرویس. خب من بقیه رو کجا پیدا کنم؟ این ور که بودیم بریم اون ور. به به جمعتون که جمع کارگاتون کم بود. چه دعوا دارید؟ این گریگوریه. گری داشت. این خیلی مؤدبانه نیست. خیلی نزدیک به من وایسید. خفه شو سوال منو جواب بده باش. چه مثلث خاموشه. Why don't we get any kind of explanation? ای It's بابا. bloody rude. That's what it is. بسه تا اونا جنگ و دعواشونه. این چیه؟ هیچی اینجا نیست به درد من بخوره. اون قطعا به دردم نمیخوره. آها رفت. Emma Carlyle. اما Can you tell me کارلایل where you were تو بگو ببینیم yesterday دیشب evening? کجا بودی؟ Surely I'm not a suspect. I need اصلا to من نمیتونم account for مظنون everyone. باشم. من از همه مجبورم I بپرسم این spent the داستان evening رو. with my family, با but I خانوادم got an awful گذروندم. migraine and had to take to bed. بعدش میگیرنم Everyone گرفت و can رفتم attest to خوابیدم. that.
همه I میتونن believe I went up when the boys sat down for a drink شهادت around بدن. 8 o'clock. Is that all? این همش بود. خب تو هم پس مثل این که خب گریگوری بگو Can you tell بینم me where you were تو کجا yesterday بودی؟ Oh, you're wondering about my alibi, Mr. Detective. بله میگه تو به من مشکوک I شدی. left آره پس چی؟ Thornbridge around half میگه من 8. دور و بر ساعت Got 8 pint with اینجا رو ترک I کردم. wish I hadn't. Quiz night at the inn. On the other hand, staying Quiz here with night? Zachary, my obnoxious sister, and the wife sporting another one of her headaches would be او fate میگه worse than ورزش اون و اخلاقای زاخاری و بیرون بردن بچه‌مو میگه همه اینا رو Zachary داشتم was very much alive. کاراشو میکردم. میگه وقتی من رفتم I زاخری خیلی stayed سر for the حال last بود. shout, and I was back here just before midnight. قبل از نیمه Anything شبم else برگشتم و on بعد fire اون from my خب اینم مشکوکه. دیدی گفتم اینم مشکوکه. ربکا مونده، اما که هیچی. intricate intellect? او اینجا هم جای عکس بود. دیدی؟ این کیه؟ شبیه محمد رضا شبیه نیما یوشیجه؟ نه اصلا شبیه نیما یوشی. اسفندیار بهار. نه ملک شوهرای بهار. اصلا این اسم چیه من دارم میگم؟ شبیه یکی از اینا هست دیگه خودش. اینم ثبت شد. این کی بود حالا؟ خب این کیه؟ زنه؟ Rebecca Carla. او ربکاه. Can you tell me about yesterday? ایشون دارم با تو صحبت We don't میکنم really see آبجی. much of each other, my brothers and I. میگه من و برادرم خیلی همدیگر Suppose it takes our نمیبینیم. funeral to bring us together, and even then, it's not مامانم like هی we're اصرار sitting داره in ما رو each دور other's هم laps. جمع کنه. Now, let's see. پاتریک گریگوری سان. disappeared straight after میگه dinner. بعدش هم دیشب گم و گور شد I think پاتریک. he might be in some و sort of احساس trouble. میکنم که ممکن Edward توی wanted مشکلی to go افتاده as باشه. well, مشکوک but میزنه. Gregory convinced him to stay for a few drinks before they went گریگویی هم off که for a واسه یه pint at the دونه local at a quarter to 9. درینک رفت بیرون I نوشیدنی. swear Gregory enjoys Edward's discomfort over staying here. I had a conference call with my New York office at 9. منم So ساعت I 9 یه spent 3 جلسه hours on my داشتم laptop با in my واسه room همکار نیویورکم. and went straight دفتر to bed نیویورکم. afterwards. بعدش هم I که don't know خوابیدم. about Emma. اما راجع به اما She نمیدونم. did act a bit strange. یه ذره مشکوک رفتار میکنه. You know, I bet she was making lists for changes من needing شرط to be میبندم که که اون حتما باید تو لیست باشه تا یه سری اتفاق دهن سرویسی Quite ها. the shock she had when mother arrived during breakfast. Is that everything, Mr. Whitmer? بله I do have a lot to see to. بیشور. بزنم بکشم. او یه عکس هم باید اینجا بگیریم. Did you find out that the vote was notarized? از اینا هم یه عکس میگیریم. خب خیلی حرف میزنن خداییش. دیگه کجا باید بریم؟ ببین طبقه بالا هم ما نرفتیم. بذار ببینیم کجا باید بریم دیگه. از همه اینا پرسیدیم سوالامونو. زاخاری روم هم گشتیم. زاخاری بادی، زاکاری گلاس. آره دیگه روم گشتیم. او حالا باید بریم اما و گریگوری روم. ببین بچه من اگر که داشتی خورد تو سر یارو، من اگه اینجوری میرم به خاطر اینکه میخوام بازی کامل یعنی ریدم میخوام داستان کلی بازی رو بهتون بگم و الا میشه من همین الان برم زنه رو بکشم تمومش کنم و این زنم الان این بالاست. کوش بالا سرمونه دیگه. ای بابا. حالا آره میشه زود تمومش کرد ولی خب من میخوام داستان رو برم که این جذاب‌تره دیگه. الان باید بریم بگردیم اتاق اونا رو. کجا هست اتاقشون؟ میریم طبقه بالا. کی به کی؟ خب اتاقا معمولا طبقه بالاه دیگه. چرا اینجا همه با هم دیگه بدبختی یا خب اتاقا رو پیدا کنیم. او اینجا هم باید عکس That بگیریم. is the door to Rebecca's room. او اتاق ربکاه. من اینجا رو باید بگردم. That American lawyer in the small office, did you check his travel document? کلا نه بابا پشمام الان قطعا به پنجره اون راه داره.
قطعا به پنجره راه داره. خیلی این بازی خفنه بچه ها. دستش تو جیبشه. چرا اینجوری شد دستش؟ نه احمد. نه بابا اومدم تو اتاق اینا 100% اینوستیگیتش میکنیم. I can see from the log او یه دونه that چیزی Rebecca کلا. was in a conference call from 9 ربکا توی p.m. to کنفرانس midnight بوده 9 last night. شب. درست گفته. خب داریم صحت و ثقب قضیه رو خودمونیش در میاریم. اسکنم میکنیم ببینیم چی به چیه. صدا بینز میاد چه؟ ببین من اینا رو که کامل میکنم اون بالا تروفی که نه به من تاسک کامپلیت میده. بنابراین سعی کنید کامل بازی کنید که از داستان بازی لذت ببرید دیگه. خب این از اتاق این. تو نقشه این اتاق ربکا فرندز بی آفیسو که نتونستم برم. ربکا و اما و گریگوری. ببین تو نقشه میخواستم بگم الان اینجا هم یه دونه چیزه، یه لوکیشنه. مستقیم میرم اونور. خب ببین این لوکیشن ها رو دیدی؟ آرم لوکیشن داره. اینا رو حتما برید سر بزنید بهش. So, how long have you been working here? About a month now. You're American. اینجا بود؟ Mr. Fernsby might. All right, later. تا هم میام عوضی هم میرن. اینجا بود دیگه. What about restaurants? You like food? Great place. You should come visit our دیگه کجا باید بریم؟ اما و گریگوری هم اینجاست اتاقشون. That door leads to Emma and Gregory's room. این هم خب بسته است. He's probably not looking for anything serious. ای کثافت ها. از اینجا الان پیداتون میکنم. راهو پیدا کردم و همه رو تو پنجره هاشون دارم میرم. خب اینم احتمالاً از اتاق اینا میره تو اون در مخفی ها. نمیدونم. اینم از این. این میره توی چیزش، تو بالکنشون میره. چه غلطه. خداییش خیلی خفن. باشه اینجا کسی نیست. چیزی نبا برداریم. من اومدم. حاجی پرام ریخته. این خیلی خفنه که این. خب من الان باید چی رو بررسی کنم؟ ببینم اینا راست میگن یا نه. چی جوری باید اینجا واسه آشغالدونیه. اسکن کرد کفشاشو. گوشی موشی چیز دایانا خانوم یه کمکی لطفی مرحمتی. اینجا هم خبری نیست. ای بابا ویل کن اونو دیگه تو هم. اینجا دیگه چی داریم؟ همون در مخفی هست که نتونستیم بریم. اینو خاطر اون هست. طبقه بالا هم یه دونه داریم اونجا. بذار بالا هم یه پرسجو کنیم. مشکل حل میشه. نگران نباشید. این پله های بالا دیگه به تو ربطی نداره که داشت. این هم از این. چقدر سخته این پله های بالاش. چاکری. خونه رو دارم حفظ میشم. Excuse me, sir. Seems like you're not cleared to come through here. ای بابا باید مثل ایناشم. حالا باید یه کارگاه اینوری رو بکشم تا بتونم برم بالا. Looking good today, sir. اینجا هم نمیشه. ببین من چجوری یکی رو بکشم از اینا. همشون دوتا اینجا هم که اینه. ببین یه دقیقه میاد.
I should Put a pin let in you it. get back Yeah. to it. Sorry. Yeah. خدا رو شکر اومد. جنازه اینو کجا بندازم حالا؟ خیلی داشت با اون دختر صحبت میکرد، رو مخم بود. اون از دختره خب حالا برم بالا. از کجا میرفت بالا؟ ای بابا دوباره گم شدم. اینجا بود. خدا رو شکر. بریم بالا. Still alive, huh? آره به تو چه؟ بی شرف. خب اومدم بالا. اینجا کجاست؟ زوم شد. اومدم اتاق الکسی کارلایل که پشتشه، در مخفی هم اونجاست. من چجوری در حضور این یارو کار کنم؟ بزنم تو سرش. صندوقش هم اونجا هست. Take it easy, man. داشت زرت و پرت میکرد، زدم ترکون داشت. گم میشه بابا. این چی الان؟ خواستم بکشمش. شت. چرا اینا رو کشتم؟ آخه علامت اون کیس فایل بالا سرش بود. خب کیس فایل دست ایناست، یعنی هیچی اینجا نیست که. ای بابا سخت شده. چرا میدوی؟ اجازه بده. این از این همین. بریم حالا تو اون پرایوت رومه، شاید اونجا باشه کیس فایل. اینه. اینجا هم چیزی نیست. کجا بود اتاق مخفیه؟ اونم نتونستیم پیدا کنیم. یه طبقه دیگه هم داریم. اونجا چیزی نداره. پایینم یه دونه اون بود. همه جا رو من گشتم دیگه بابا. خب دیگه سمت اون چیزه ما نرفتیم بچه. The murder was the blood? No, not that I saw. All I can think about is those swollen eyes. Hello, this is Cassandra Cox, Edward's ex-wife. I don't know what's going on at your house. زن قبلی اون یارو. He seems to believe that Alexa has come back from the dead and that he has to write ببین the علامت الان eulogy for some پایینه. make-believe. علامت کجاست؟ میلستروم. طبقه پایین کنار داینینگ رومه.
event. I طبقه still پایین have the کنار داینینگ روم بود. restraining. خدای شکر. اینجا رو علامت زده بود که A safe in Madame Carlyle's office. اوه I bet that's where she keeps the file on Arthur Edwards. اوه میگه فایل توی یه گاف صندوق توی اتاق الکسی کارلایل. خب من الان دوباره باید برم بالا. چقدر جذاب شد. سرنخ پیدا کردیم واسه اتاقش. من بالا میبینمتون بچه. خیلی زیاد نشه دیگه ویدیو. خب دفترشم. گاف صندوق. گاف صندوقش بود. عکس رو بگیریم. خب این کجاست پس یعنی؟ بی خیال. پرام مگه داریم؟ I wonder if there might be some sort of a code. اوه. Maybe have a look around the office, 47. دور آفیس رو بگردم. چه خفن. ساعت، تلسکوپ، آتیش، گورخر. ساعت، تلسکوپ، آتیش، گورخر. ساعت، تلسکوپ، آتیش، گورخر. ساعت، تلسکوپ، آتیش، گورخر. ساعت کو خوب است. ساعت رو میزی بود. این بود. این که عددی نیست داشت. آه این 8 ساعته. یک. ساعت یکه. تلسکوپ هم اینجا بود. ساعت یک. اینو یادتون باشه. تو رو خدا یادتون باشه. این چی بود؟ تلسکوپ کجاست؟ تلسکوپ 9. بابا بی خیال. گوز. 5. این چند بود؟ 5 9. اون سر 5 تلسکوپ 9 ساعت 1. سر 5 تلسکوپ 9 ساعت 1. چی بود دیگه؟ آتیش. 7. آتیش 7. ای بابا یادم رفت. بابا گیر کردم چه. 7 9 1 5. 7 9 1 5. ساعت چند بود؟ 1. 1. تلسکوپ 7 بود. تلسکوپ 7 که آتیش بود. 5 7 9. 1 تلسکوپ 5 بود. 7 9. I demand that you return my call ASAP. Sending a junior attorney is gross negligence این که اومد تو and will have consequences for your company and you personally as well. I will make sure of that. چیکار کنم الان؟ My words. اینجا شو من تو تیزرها دیدم. اون حالا میره تو اتاق مخفی خودش. You look like you've done. You will not knock it. Help! اینجا شو من دیدم. میکشمش دیگه. اینجا میومد میشست روی صندلیه تو بازی ها.
Time to get the file on Arthur Edwards. خیلی عالیه. هنوز بشکنیم یه موقع لونری. خب فایل هم بز بردارم دیگه. بابا دوباره من اینا رو یادم رفت. این رمزش موند. اوکی که همینو. آخیش پسر حسن نرو به سایه خودش میایه. خود زنه اومد. مثلا نمیخواستم اینجا بکشمش. صدا قطع شد چرا؟ یا ابوالفضل بریم واسه فرار. بکشم اینا هم دیگه ها. یه ذره هم بذار چیز داشته باشیم دیگه. جنگولک بازی داشته باشیم. آخیش یه ذره کشتیم اینا رو. من راحت شدم. بی شرف تو هم بمیر. همه رو میخوام بکشم. هر کی سعی رو هم بیاده میکشم. آخیش خب دیگه من میگم بیش از این نکشیم دیگه. فرار کنیم دیگه. وقت فراره. دیگه وقت فراره. دلم طاقت نداره. دیگه وقت فراره. چرا نمیتونم فرار؟ پلاین بیشرف دونی کجاست؟ ببخشید بی تربیتی میکنم و خسته شدم دیگه. آقا خداحافظ شما. الکی زدیم اون نشک شرم کشتیم. بایزه چاکریم. خدا نگهدارتون همگی. خدا نگهدار. داشیای گل همه بچه مشتی. آقا چاکریم. من چیز اومدم کارگاه اومدم FBI رفتم. اونم که اصلا عین خیالشون نیست. ای وای. میگه اونا همه چه هستن فرار کن. کانستن. گیره بیچاره شد. بشین بره. ببین تروفی گرفتیم. نه این همه کار میتونه. البته اکثر کار رو کردم.